این دقیقه مسابقه باز هم برای ملوان ارسال توپ خطرناک. اسماعیل فرهادی پشت محوطه جریمه روی پای راست میتونه شوت بزنه، کار رو هم انجام میده. فدراسیون فوتبال قطر روی سایت خودش حالا این ضربه کرنر رو ببینیم که بادامکی میزنه پشت محوطه جریمه، موقعیت یک ضربه و توی دروازه، گل برای تیم ملوان. خیلی راحت دروازه زباهن باز میشه، ملوان گل برتری رو به ثمر میرسونه. ضربه سر از سپهر حیدری پشت محوطه جریمه، یه فرصت باز هم برای ملوان، در یه مرحله توپ رو برمیگردونه بوژوویچ. خود عاشوری با پای راست بلند توپ رو میفرسته به داخل محوطه جریمه، موقعیت برای زباهن و اعلام پنالتی میشه. مهدی رجب‌زاده در مساف با سرگی پاشینکو، رجب‌زاده و توی دروازه، گل تساوی رو میزنه مهدی رجب‌زاده. نتیجه 1-1 مساوی میشه. زباهن 1 ملوان 1. پورغلامی اولادی یه پاس عالی برای بادامچی، یه پاس بهتر از بادامچی و گل دوم. باز هم نصحتی، گل دوم خودش و گل دوم ملوان رو به ثمر میرسونه. نتیجه 2-1 میشه. همه رو رافقایی زده و گل هم کرده، یه موقعیت برای زدن گل تساوی و حالا بازی به تساوی کشیده میشه. عجب بازی زیبا و پرگلی است. بازی 2-2 مساوی میشه. تیم دوم هوا سردتر شده، های احمدزاده لباس گرمتری پوشیده یا نه. اسماعیل فرهادی ارسال خطرناک به جهانه دروازه و توپ رو بیرون فرستاد. خود نصحتی پشت محوطه روی پای راست میتونه شوت بزنه، ارسال میکنه برای اولادی و بوژوویچ، توپ رو موقتا برگشت داد. یه موقعیت رفخایی در مقابل دروازه. جلیک های هشتم، نهم و دهم در هر سه بازی که در فولاد شهر انجام شد، یه فرصت و گل تماشایی برای ملوان. مهرداد اولادی به زیبایی دروازه رو باز میکنه و نتیجه 3-2 میشه. هرگز در اصفهان در لیگ برتر نبرده ملوان زباهن رو، اما در این بازی این شانس رو داره. رجب‌زاده برای بار سوم بازی به تساوی کشیده میشه یا نه. پیروز شده بود که از جمله آمارهای جالب توجه دیدارهای این دو تیم هست. یه فرصت برای زدن گل چهارم توسط نصحتی که بوژوویچ اجازه کار رو ندید.